امروز دوباره خواستم یه ولاگ بسازم. امروز شنبه است ولی متاسفانه هوا خیلی خوب نیست. دوباره دلم واقعا برای تابستون تنگ شده. بنابراین ما تصمیم گرفتیم که بریم برن و ببینیم که اونجا میتونیم یه کافه جایی پیدا کنیم که بشینیم و کارمون رو انجام بدیم. و موضوع ولاگ من امروز در مورد اینه که چرا با اینکه آلمانی بلدیم ولی نمیتونیم صحبت کنیم. خیلی از شماها توی کامنت های ولاگ قبلی یا حتی توی دایرکت به من پیام دادین و گفتین که ما آلمانی بلدیم، حتی مثلا مدرک B2 هم داریم ولی نمیتونیم خیلی خوب صحبت کنیم هنوز. متوجه شدم که بر خود منم همین شکلی بود. یعنی یه دوره‌ای قشنگ آلمانی بلد بودم، تمام گرامرها و لغت‌ها و اینا رو بلد بودم ولی نمیتونستم خوب صحبت کنم و بعد به این فکر کردم که چطور شد که از اون دوره تقریبا گذشتم، چون هنوز کاملا نگذشتم. یعنی هنوزم یک کوچولو برام سخته بخوام آلمانی صحبت کنم و خب خیلی اشتباه هنوز دارم ولی دیگه مثل قبل نیست که مثلا اصلا نتونم صحبت کنم یا ترجیح بدم که اصلا صحبت نکنم. انگار که اون ترسم ریخته و حالا فقط باید مهارتم رو بیشتر کنم توی صحبت کردن. اگه در حال آلمانی یاد گرفتن هستین به یه نقطه‌ای میرسین که این احساس میاد سراغ شما، متوجه میشین که نمیتونین صحبت کنین. شاید بتونین متوجه بشین وقتی بقیه صحبت میکنن یا اینکه میتونین مثلا متنا رو بخونین و اینا، ولی موقع صحبت کردن انگار که نمیتونین لغات مناسب رو پیدا کنین، انگار که نمیتونین قشنگ جمله رو ساختار بندی کنین. دائما دارین ترجمه میکنین توی ذهنتون از فارسی به آلمانی، از انگلیسی به آلمانی و خب این خیلی وقتا کار نمیکنه به خاطر اینکه ساختار همه این زبانا با هم متفاوته. وقتی که من به این نقطه رسیدم همیشه این سوال توی ذهنم تکرار میشد که چرا راجع به انگلیسی پس اینطور نیست. درسته من انگلیسی رو توی سن کمتر شروع کردم به یاد گرفتن و خب آسان‌تره وقتی شما سنت کمتره برای یک زبانی رو شروع می‌کنی به یاد گرفتن، ولی صحبت کردن به انگلیسی رو من همین شاید 2-3 سال پیش شروع کردم و تا قبل اون اصلا صحبت نمی کردم به صورت حالا روزانه. حالا چرا موقع انگلیسی صحبت کردن انقدر ساده تره و من لغاتمو خیلی راحت تر پیدا میکنم، جمله هامو خیلی ساده تر میسازم تا نسبت به آلمانی؟ جوابش اینه که چون ما با انگلیسی احاطه شدیم. تمام فیلمایی که میبینم انگلیسیه، موزیکایی که گوش میدم انگلیسیه، مقاله هایی که توی مثلا حالا کار تخصصی خودم میخونم انگلیسیه، کتابا انگلیسیه، حتی زبان گوشیم هم انگلیسیه. وقتی که شما انقدر با انگلیسی درگیر هستی و روزانه انقدر به گوشت میخوره و چشمت میبینه، دار که ذهنت کم کم انگلیسی فکر میکنه. اولین معلم زبان آلمانی یه حرف خوبی بهم زد که من همیشه یادم موند و بهم گفتش که کافی نیست که شما فقط گرامر و لغت بلد باشین، شما باید آلمانی فکر کنین. حتما برای شما هم پیش اومده موقع آلمانی حرف زدن دائما دارین ترجمه میکنین توی ذهنتون و خب این مشکل ماست. دقیقاً ما باید انقدر خودمون رو با آلمانی احاطه کنیم، یعنی تمام چیزا رو تغییر بدیم به آلمانی تا زمانی که دیگه به آلمانی فکر کنیم. همین الان اولین کاری که میکنی زبان گوشی تو به آلمانی تغییر بده حداقل اگه تا الان انجام ندادی. موضوع مهمتری که میخوام بهش اشاره کنم اینه که من حتی اصلا نمیدونستم که توی انگلیسی فلوئنتم تا وقتی که شروع کردم واقعا با آدما صحبت کردن. حالا اینکه اصلا چطور شد که من شروع کردم با آدما انگلیسی صحبت کردن و اینا خودش یه داستان جداست و یه داستان خیلی جالبیه به نظر من که میخوام یه ویدئوی دیگه راجبش بسازم، ولی فقط بهتون میگم که من با اپلیکیشن تندم شروع کردم. حالا اینکه تندم مثلا چیه و چه جوری زندگی من رو کاملا تغییر داده اینو میخوام توی یه ویدئوی دیگه براتون توضیح بدم. فقط تا همینجا بهتون بگم که تندم یک اپلیکیشنه که شما میتونین توش آدمایی رو پیدا کنین که نیتیو هستن و باهاشون هر زبانی که میخواین رو تمرین کنین. و من توی این اپلیکیشن با اولین آدمی که شروع کردم به صحبت کردن تازه اینجوری بودم که من میتونم انگلیسی صحبت کنم. پس بنابراین تا وقتی که شما شروع نکنید به صحبت کردن اصلا حتی نمیدونین که توانایی صحبت کردن رو دارین. سومین چیز مهم که من کاملا درکش میکنم اعتماد به نفس نداشتن و ترس از مسخره شدن توسط بقیه است.
طبق تجربه من در مورد آلمانی حرف زدن با کسایی که زبان مادریشون آلمانیه، آدم‌ها واکنش مختلفی نشون میدن وقتی متوجه میشن که شما خارجی هستی و آلمانیت هم خیلی خوب نیست. دسته اول کسایی هستن که معذب میشن و شما رو هم معذب میکنن که خب اینا جزو یکی از بدترین دسته‌ها هستن. دسته دوم که من اینو خیلی زیاد اینجا توی سوئیس میبینم، آدمایی هستن که فوق‌العاده مؤدب و نایسن و نمیخوان که به شما حس بدی بدن، بنابراین سعی میکنن که مکالمه رو هر چه سریعتر تموم کنن. دسته سوم آدمایی هستن که واقعا عصبانی میشن، ولی خب واسه من شاید مثلا فقط 1-2 بار پیش اومده حضوری که اصلا، ولی مثلا پشت تلفن 1-2 بار پیش اومده که عصبانی میشن چون که نمیفهمن که تو چی میگی و تو هم نمیفهمی که اونا چی میگن و مثلا نمیتونین با هم ارتباط برقرار کنی. حالا اون آدم حالا عجله داره یا هر چیزی، عصبانی میشه. دسته بعدی آدمایی هستن که بهترین دسته هستن، در واقع آدمایی هستن که متوجه حرف شما میشن و بعد وقتی خودشون میخوان حرف بزنن فوق‌العاده آروم و شمرده حرف میزنن و شما هم کاملا متوجه میشین که چی میگن و کلا خیلی دسته خوبی هستن. طبق تجربه من از زندگی توی سوئیس و کار کردن توی سوئیس، کار کردن تلفنی، یعنی من هر روز کلی تلفن دریافت میکنم، تماس تلفنی دریافت میکنم که آدما توش حتی مثلا هوخدویچ هم صحبت نمیکنن، یعنی سوئیسی صحبت میکنن. بگم که من آدم خیلی قابل اعتمادی هستم راجع به این قضیه، میتونین به تجربه من اعتماد کنید. آدما اکثرا جزء دسته آخر هستن، یعنی متوجه میشن که شما خارجی هستین و سعی میکنن که خیلی آروم و شمرده صحبت کنن که خب این واقعا کمک میکنه. یا جزء دسته هستن که سعی میکنن تماس تلفنی رو زودتر تموم کنن چون نمیخوان بیشتر از این شما رو عذاب بدن و خودشون عذاب بکشن. چیزی که در مواجهه با هر 4 تا دسته از آدم‌ها مهمه اینه که شما باید خونسردیتون رو کاملا حفظ کنین و اعتماد به نفستون رو حفظ کنین، ولی میدونم خیلی کار سختیه. کاری که من همیشه میکنم برای اینکه خورده بهم کمک کنه اون اعتماد به نفسم رو دوباره به دست بیارم اینه که سعی میکنم یه شوخی کوچیک کنم، مثلا بگم ببخشید نه آلمانی خیلی بده. یه چیز مثلا اینجوری کوچیک گفتن و بعد خندیدن و اینا باعث میشه خورده فضا تلطیف بشه و به خود من کمک میکنه همیشه که اعتماد به نفسم رو دوباره به دست بیارم و مثلا سعی کنم که آروم باشم و قشنگ منظورم رو برسونم. خب اگه بخوام براتون جمع‌بندی کنم، بچه‌ها شاید تا الان متوجه شده باشین که من عاشق جمع‌بندی‌ام. شما در درجه اول باید خودتون رو با زبان احاطه کنین. خب اینو خیلی جا میشنوین دیگه، فیلم آلمانی ببینین، موزیک آلمانی گوش بدین، پادکست آلمانی گوش بدین، چه میدونم کتاب آلمانی بخونین، که من راستش رو بگم همه این کار رو انجام نمیدم چون کلا اصلا آدم پادکستی نیستم، خیلی پادکست گوش نمیدم. فقط تنها کاری که میکنم اینه که موزیک آلمانی خیلی گوش میدم، ولی اگه شما میتونین هر کدوم این کارا رو انجام بدین خیلی خیلی بهتون کمک میکنه. دومین مسئله شروع کردن به صحبت کردنه. شما یا با خودت صحبت میکنی، رکورد میکنی، با خودت صحبت میکنی، یا یه نفر رو پیدا میکنی باهاش صحبت میکنی، یا اصلا با چت جی پی تی صحبت میکنی. من خودم کلی با چت جی پی تی صحبت کردم تا حالا. یا حتی شده اصلا چه میدونم یه دونه کانال تلگرام بزن، یه دونه پیج اینستاگرام بزن، یه دونه چنل یوتیوب بزن، حتی اگه هیچ فالووری هم نداشته باشه، فقط خودت با خودت صحبت کن. و خب سومین مسئله مهمم نترسیدن از اشتباه کردنه. حالا ولاگ من امروز تمرکزش روی اون دومی است، یعنی یه نفر رو داشته باشیم که باهاش آلمانی صحبت کنیم. من خوشبختانه یه نفر رو دارم که باهاش آلمانی حرف بزنم، لوکا. لوکا همونطور که قبلا گفتم زبان مادریش فرانسوی و ایتالیاییه و آلمانی رو توی مدرسه یاد گرفت. اینجا بچه‌ها توی مدرسه اون یکی زبانم یاد میگیرن، یعنی اگه آلمانی زبان باشن فرانسوی یاد میگیرن، اگه فرانسوی زبان باشن آلمانی یاد میگیرن. ولی مثل ما که توی مدرسه عربی یاد میگیریم و نمیتونیم حتی یه جمله عربی بسازیم، واسه اونا هم همین جوریه، یعنی مدرسه کافی نیست. برای لوکا هم اینجوری بوده. لوکا هم تازه فکر کنم حدود 2 سالیه که شروع کرده به آلمانی یاد گرفتن. ما همش اینجوری هستیم که اوکی ما باید خود بیشتر با هم آلمانی صحبت کنیم که تمرین کنیم و اینا، ولی هیچ وقت این کارو نمی‌کنیم. ولی امروز من میخوام به لوکا بگم که ما قراره که کل روز رو با هم آلمانی صحبت کنیم. پس اگه دارین آلمانی یاد میگیرین سعی کنین ویدیو رو حتما تا آخر ببینین، با ما تمرین کنین. اگه هم آلمانی بلد نیستین نگران نباشین، حتما زیرنویس فارسی و انگلیسی میذارم. خب من الان میخوام برم آماده بشم، لباس بپوشم و با هم بریم شهر برن.
فقط قبلش میخواستم بهتون بگم که یه کوچولو وقت بزنین لطفاً. اگه تا الان سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین و این ویدیو رو حتما لایک کنین و اگه کامنتی دارین حتما برام بنویسین. Hi. Entschuldigung, es gibt ein bisschen Stau auf die Straße. Also, heute wollen wir den ganzen Tag auf Deutsch sprechen. Ich bin Nilufach aus Deutschland heute. Bist du ready? Ich bin ready. Okay. Also, wir gehen jetzt in Bern. Du kannst hier schauen. Ja, aber ich kann eigentlich nur die Straße schauen sowieso. Ja, vielleicht, so. Vielleicht ist es besser, wenn ich die Straße anschaue. Genau. Oh. Entschuldigung, ich versuche ein bisschen langsamer zu fahren. Okay, kein Problem. Also hoffe, wir gehen heute, es ist Samstag und das Wochenende. Und wir gehen jetzt in Westside. Dort möchte ich ein paar Sachen für Haftzinn kaufen. Haftzinn? Weißt du, was Haftzinn ist? Aufzinn. Also ein bisschen wie Weihnachten hier in Europa, aber ist für Nochus actually Haftzinn. Genau, das ist das richtig? Genau, ja. Heute möchte ich versuchen, diese Sachen zu finden. Genau. Ja. Ich habe Hunger. Hunger? Ah, du bist hungrig? Ja, genau. Aha. Und deshalb... Ich bin nicht. Ich habe dir heute Morgen ein Frühstück vorbereitet und hast dieses Frühstück nicht gegessen. Sorry, und jetzt du sagst, dass du hungrig bist. Ich hatte keine Zeit. Ja, unbedingt keine Zeit am Wochenende. Das ist normal, dass du keine Zeit hast, weil du bis 10 Uhr schlafst. Tunnel. Zuerst gehen wir etwas zu essen. Also etwas Kleines zu essen. Mhm. Ja, ein Croissant oder ein Kaffee. Frühstück? Ja, ein kleines Frühstück. Okay. Und dann gehen wir ein paar Sachen einzukaufen. Okay, tipptopp. Ich freue mich. Ich möchte etwas trinken auch. Ja. Kaffee oder ein Cappuccino oder ich weiß es nicht. Und etwas vielleicht werden wir auch Mittag essen. Viel Zeit wir nutzen sehen. Wir sollen Sushi essen. Sushi in der Noch. In der Westside eigentlich. Es gibt auch einen noch. Ja, wir könnten dort gehen, aber weißt du, es ist ein bisschen teuer. Ja, es ist ein bisschen teuer. Aber ja, schauen wir. Nein, das spielt keine Rolle. Es ist eine gute Idee. Aber nur wenn wir wirklich hungrig sind. Ja, genau. Westside. The chewing-gum is nice. این همون پارکینگ خانوماست که بهتون گفته بودم. Also, jetzt sind wir am Ende. I sounded like reporters.
Ja, Also sind wir am Ende unserer Reise nach Westside. Ich habe diese Blume gekauft. Das sollte Symbol sein. Heute Abend gehen wir mit deinem Deutschlehrer genau. etwas zu trinken. Also woher kommt dein Lehrer? Schweiz, oder? Er wohnt in Schweiz, ja, in Zürich. Aber er kommt Zürich. aus der Schweiz oder Deutschland? Oh ja, er ist aus der Schweiz hier ausgewachsen und, okay. Und er hat sein ganzes Leben hier, ja. Also in Zürich eigentlich. In Zürich, okay. Ja. Ich finde das sehr wichtig, dass wir diese Möglichkeit haben, zusammen Deutsch zu reden. Ja. Aber wir machen das sehr selten. Wir sollen Ja. uns mehr darum Üben. kümmern. Kümmern, ja. Warum nicht? Ich verstehe. Ja. Und ja, ich weiß, dass manchmal es nervig sein kann. Ja, es ist unbedingt natürlich. Ja, und Englisch ist ganz einfacher für uns beide. Genau. Okay, dann wir sind jetzt fast zu Hause. Ja. Und voilà. Voilà. Okay, dann gehen wir. Bis bald. Bis bald. Tschüss. برای اولین بار خارج از خونه سفره 7 سین چیدم. فکر نمی‌کردم اصلا بتونم مثلا سبزه پیدا کنم. این البته یه چیزی شبیه سبزه است ولی خب دقیقاً عین سبزه است و خوردنیه. شاید براتون جالب باشه، اسمش رو یادم رفت چیه. خب بچه‌ها، همونطور که دیدیم ما سعی کردیم که من و لوکا سعی کردیم در طول روز با هم آلمانی صحبت کنیم. حتی موقعی که ریکورد نمی کردم هم داشتیم آلمانی صحبت می کردیم با هم که تمرین خیلی خوبی شد. یه خورده اینجوری فل بداهه صحبت کردن هنوز سخته واسه هر دوتامون، ولی حس میکنم اگه بیشتر اینجوری تمرین کنیم، مثلا حرف روزانمون رو به آلمانی بزنیم، خیلی برامون به مرور زمان راحت تر میشه. به اینکه چجوری کسی رو پیدا کنیم که بتونیم باهاش آلمانی صحبت کنیم توی یه ویدیو دیگه حتما براتون توضیح میدم، چون میخوام کاملا مفصل راجع به تندم صحبت کنم. اگه دانش زبانیتون واقعا در حد B1 B2 مطمئن باشین که میتونین صحبت کنین. اون توانایی صحبت کردن یک جایی در وجود شماست و شما فقط باید اونو به کار بندازینش و خود اینم به نظرم یک بخشی از اون مسیر یادگیری زبانه و اصلا بخش کوچیکی نیست. یادتون نره که این ویدیو رو حتما لایک کنین و برای دوستاتون کسی که فکر میکنین به دردشون میخوره بفرستین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.